اه، محمد اقبال صدرالدین این آدمی همین نیرو است. من قبلا تا آخر نمیفهمیدم. محمد اقبال صدرالدین خودش بر سر خودش همچون سیاستمدار، همچون علما هیچ چیز است. یعنی که این شخصی نیست که چیزا رو بفهمه. این شخصی نیست که ایمان داشته باشه. من حتی معتقد هستم که 5 وقت نمازم شاید نمیخونه آدم. میبینی وقتی نماز خون میشی، وقتی که الحمدلله خود قلبت پاک میکنی، آدما رو میبینی. در همین جا در تیک تاک یک نوار هست، یک زن عرب از سوریه برمیگردد از آمریکا به نزد استاد خودش که یک زن اسلامگرا اسلامی از آمریکا برمیگرده به نزد استادش که او هم زن است و این استادش به این زنی که از آمریکا برگشت میگه شما نماز شما زیاد قضا میشوه و این زن میگه بعد به یاد میاره که همگی یک بار نماز بامدادش قضا کرده طول 1 سال و استادش یک زنی که در سوریه زندگی میکند او تشخیص داده که شما نماز بامدادتان نمازهای شما قضا شده است. این چطور میخوانی دوست عزیز؟ برای همین وقتی که به محمد اقبال صدرالدین نگاه میکنی این چیزها رو میبینی. شاید من خطا باشم، من دعوا نمیکنم که من، یعنی محمد اقبال صدرالدین خودش بر سر خودش هیچ چیز هست، اما یک آدمی اونتوریست، یک آدمی جاه طلب، یک آدمی که قرض زیاد گرفته، یک آدمی که پول زیاد لازم داره که بیا بره کازینو بازی بکنه، یک آدم بیمار شده، یعنی که گرفتاری همین کازینو شده و این آدم برای گفتیم به همین خاطر آماده است زیاد کار میگم 12 ساعت در یک شب روز کار میکنه. یعنی منظور من چی است؟ محمد اقبال صدرالدین آن شخصی هسته که متنهای گروه سیوم را میخوانه. یعنی که اون همه چیزا، اون گفتیم اصلاح تیوی قرآن چی میگوید، سامانه اصلاح، همش از طریق گروه سیوم جور شده. 3 سال 5 سال قبل از این آدمایی هستن گروه سیوم واقعا آدمای بسیار جدی، آدمای بسیار با فهم هستن. واقعا من اینا رو حرمت میکنم. یعنی همین چیزا رو، همین نوار آخرین درباره اسفره هم گفتیم آدمای همین نیروی سیوم در تاجیکستان جور کرده. من اول فکر میکردم این کار حکومتی هاست، اما الان خیلی زیاد، خیلی من همین گونه آدم هستم. من همیشه فکر میکنم من که آمدم به سیاست تاجیکی و من که منفعت مسلمانا برای من مهم است، من بالا این چیزا فکر میکنم و الان من میدونم که این آدمایی که برای محمد اقبال صدرالدین اطلاعات میفرستن، ویدیوها را جور میکنن، اینو به خانواده رحمان ارتباط ندارن، اینو دشمن هستن به خانواده رحمان. و همین نوار درباره اسفره که خیلی پربار، خیلی پرمحتوا، خیلی دقیق، خیلی گفتیم حقیقت بیان شده. نامای اسفرگی ها گفتیم او چی بگم، ابیکت ها او چیزای، همه چیز به طور دقیق روشن، همه چیز اینا. یعنی که این نوار جور کرده گروه سوم، متن جور کرده و محمد اقبال این متن خوانده که متن هم عالی است. یعنی که این آدما همه از هر طرف این آدما خیلی حرفه‌ای هستن، هم از طریق نوشتن متن، هم از طریق فهمیدن گفتیم حالت تاجیکستان و برنامه‌های اینا خیلی حرفه‌ای است، خیلی خوب است. و محمد اقبال صدرالدین همچون نطاق، همچون دیکتاتور کار اینا رو از روی گفته اینا همین چیزاش جابجا میکنه. یعنی که گروه سیوم همین است و
امروز وقتی که محمد اقبال از پیمان ملی بیرون شد، یعنی که به آن خاطر که الان وقتی اون رسیده که این گروه خود شبیه که ما هستیم اینجا به پیش، با تانک و با توپ و با اسلحه و گفتیم با همه چیز، با آرمیا. من فکر کنم طرفدارای گروه سیوم این آرمی تاجیکستان هم رسانه های هم هسته که این چیزها را برای اینا همه چیز خیلی حرفه جور شده. روسیه آگاه هست، اروپا آگاه هست، فقط بیچاره رحمان و خانوادش آگاه نیستند. کبیری فکر نمیکنم که آگاه باشه که کبیری مشغولی گسنیسه سازی، مشغولی